سلام. سلام. چته؟ هیچی. چرا حالت بده؟ راستیتش یه پولی گشته بودم کنار برم مشهد زیارت آقا. یکی از دوستان پول لازم شد، قرض دادم بهش. به خاطر این ناراحتی؟ بابا آقا نه طلبیدته. تمام. اینی که الان گفتم و شوخی کردم، ولی میدونی الان کجایی؟ امام رضا علیه السلام میفرمایند من زار المعصومه به قم که من زارنی. هر کس حضرت معصومه رو در قم زیارت کنه مثل کسیه که من رو زیارت کرده. پس حالا فهمیدی کجایی؟ خدا نگهدار. سلام عمو جان. سلام عمو جان، حالت خوبه؟ قربان شما خوبین؟ پسر خوب، این همه را میان مشهد نباید یک سر به عمود بزنی؟ مشهد؟ من مشهد نیومدم عمو جان. آخه پسر حاج عبدالله امروز ما رو تو بازار دیده، میگه حاجی برادرزادت دیدم تو حرم که زیارت میکرده. خب عمو جان نمیگی دل ما برات تنگ شده؟ السلام علیک یا علی فرست. ای حرمین مرجع درماندگان، دور مران از در و راهم بده. من زار المعصومه به قم که من زارنی.